سلام و عرض احترام خدمت تمام دوستا د هر سری دنیا کی زندگی منه امروز اوضاع بسیار قدر خرابه. یک علت شکویه کی وسیله خبر یوٹیوب، فیس بک، فضائی مجازی، ٹیلیویژن آزاد، رادیو، اخبار، روزنامہ، مجلہ بیخی از حد زیاد شده. وقت ای که ما د سال 1990 عظیم روز کده فکس 36 سال پیش د دانشگاه بلوچستان د بلوچستان یونیورسٹی د شعبے جرنلزم، شعبے صحافت، اردو خوب ترجمه نه کده صحافت را صحافت خو خیر جرنالیزم بود، جورنالیزم شما مگن آلی او نام بدلیشتا او نام وقتا وضاحت د دو مزولم او زمان چونکی نابلی نوشته بود، نوشته کستا از خازو جورنال وزیر صحافت مگن تصحیف از عربی ممی بود نه بس پسانی نام ازی بدلی شد چونکی تلویزیون آمد، رادیو آمد، ریڈیو آمد، تلویزیون آمد، بس رسانه مجازی آمد، سوشل میڈیا، فیس بک و یوٹیوب و ٹویٹر و فلان فلان اگر نام ازی را یشتن ماس کمیونیکیشن. ماس کمیونیکیشن را فارسی بسیار مقبول ترجمه کده ارتباطات عمومی نامشته، در حالی که اردو را ترجمه کده مو د شعبه مو یونیورسٹی کی میں خاندی نامی شعبه از مو بود ابلاغیات. ابلاغیات تیگا او مانا را نمیده که ماس کمیونیکیشن. خب ماس کمیونیکیشن ایره چرا نام چیشت؟ ازی خاطر کی وسائل ارتباط از حد زیاد شد. همونطور که اول عرض کردم د دوران جنگ عظیم، جنگ جهانی دویم، اول و دویم، او زمان کی بودک تخالی نوشته بود، روزنامه چاپ شد یا مجله چاپ شد یا هفتهنامه بود یا پوزده روزه بود یا ماهنامه بود یا گاهنامه بود یا شش ماهه اگو مجله چاپ شد. از او بعد که ریڈیو ایجاد شد یہ از نوشته کدو بور شد. تیزترین وسیله خبر ریڈیو جوړ شد، ریڈیو اسٹینڈرڈ جوړ شد، استاندارد جوړ شد. زمانے کې مور ایزه بدی تازه جوان شده بدی د پاکستان حکومت ذوالفقار علی بھٹو بود. او زمان دیگه رسانه یا امی وسائل ارتباطی تازه تازه ترقی کرده بود. د پاکستان را خصوصا مگم نه چرا وقتی که ما د قدسفی شهید سال 1350 یا 1978 میلادی عیسوی افغانستان رفتیم. تلویزیونی افغانستان را تلویزیونی کابل را تنها یک کابل تلویزیون داشت. انجینیراز پشاور هم ده بود، دره او را چیز مکد اپگریڈ مکدک، دره او اپگریڈ مکدک، کلر نبودک، پورا کلر کدر ای بودک دیگه. اینی چیزا ده او زمان تازه ترقی شروع کده بود. وسائل کی زیاد شده رفت، مشکلاتی مردمم کلو شده رفت، خبره هم رسیدگی شی بسیار تیز شده رفت، وسائل ریکارڈنگ کی ویڈیو پیدا شد. د پاکستان همو زمان که ما میخواندم مو کورس نداشتی، یک لیست بودک یعنی اینی چیزا رو بخوانین، پروپاگندا چیزا، اشتهار چیزا، خبر چیزا، تبصره چیزا وغیرہ وغیرہ دیگه. یک دفعه گاه بریش مویر بسیار تفصیل گفتم لیکن تر کتاب پیدا نمشد. از ما یا خسر برے ما خدا نگاه کنه یار دفعه لاور برے ما مال دکان خو مرف تک کی برے ما یک کتاب نے وردک مثلا یک کتاب یک ٹاپی کی پروپاگنڈا را مجبور بدم بلدیز بھی یک کتاب پیدا کنم، اشتہار را مجبور بدم بریش یک کتاب پیدا کنم. امیر کم ہر موضوع ہر ٹاپک
باید ما بریزو کتاب میں خریدم استادای مو کی بدک میڈم سیمی نغمانہ یک ماشاءاللہ بسیار مخلص استاد بود یک دنی دیگه بود نام زیاد برفتمو که ٹارگیٹ کلینگ شد در یونیورسٹی اون سیاسر بود جناب شرافت عباس صاحب بودک بعضی مضمونا ملبوت گٹ کدت قد صحافت خو بہرحال یک دنا او رحمت بود که گا از مقد بسیار ریزه بود شاگرد بود در مارکت ایتر شاگرد پر نبودی گوچ زیاد نداشت و بیشمار مگود بیا میره یاد بدی بس پشتی دکان مو در سنیری مارکت چیاجی نیک محمد بسیار خوب بچه بود جوان بود اخلاق داشت انسانیت داشت خوب آدم بود بیرم غوری از تمام از ناقده یادگار استاد بود استاد بیرم غوری خدا نگاه کنه تبالیم است آزرگی بسیار صفا مگا از مول شمور آزرگی مگا زندگی شم زیاد دمین حضرت تیر شده ای بسیار عجیب و غریب موضوعات را دمینی عظیم ماس کمیونیکیشن منی ارتباطات عمومی یا صحافت مورا مگفت که دیگه نمگفت یک دفعه گا قدر شما گفتم که مثلا کاگنیتیو دیسوننس را یک مضمونی نفسیات است مضمونی روانشناسی ہے یک عنوان روانشناسی ہے بیرم غوری صاحب کے است امیرہ باعث یک عنوانی صحافتم باعث یک عنوانی ماس کمیونیکیشن یا ارتباطات عمومی یا جرنلزم ہم مورد درس دادا بود یک چیز دیگر کی بیرم غوری صاحب مورد درس دادا بود او دا اردو بسیار خوب لفظ داره ما د دیگه زبانه پیدا نه تنستم د آزرگی شم د نظر میں بسیار خوب لفظ داره د اردو مگا خبروں کی بھرمار د انگلش مگا کی فلو آف نیوز د فارسی خبر ندارم کی سیل خبرہ بگا کی چیز بگا د آزرگی خبرائی بے پرقال مگا خبرائی بے پرقال یا خبروں کی بھرمار او سچویشن او حالت رمگا او از رمگا کی دونجی از ہر چار طرف بلے یک موضوع از حد زیاد نظر پائے مثلا د پاکستان خالی رواج شده شاو شما توغنین که د ٹیلیویژن های پاکستان دمی چینلا 15-20 چینل تمام چی بلے یک موضوع گپ مگا اینا خبر نہیں مزاق دیئے خبر درن کی چی خبر مشن امسا اینی ٹی وی د کدام موضوع گپ مگا او خبر مشو تمام چی بلے یک موضوع گپ مگا بلے یک موضوع از 50 زاویہ گپ مگا اما موضوع یا کرتا پیش چیم تو بات منا امی چینلار کی تمام کم کم گوش کنی ایران مشی یک شمگا شاو سیاہ ہے دیگه شمگرنا شاو سرمئی ہے دیگه شمگرنا شاو نیلی ہے دیگه شمگرنا شاو یا کرتا زرد ہے مثال میدم درو نا ای چی کار مشا کہ اما حقیقت خبر را از گیر ادم گم منا دایی روزا چونکہ فیس بک ددی سے ہر کس وقت دا ٹویٹر ددی سے ہر کس وقت دا یوٹیوب ددی سے ہر کس وقت دا علمی تر خبرہ حقیقت چی از گیر ادم گم شده صحیح و غلط را کس نمو فاما کہ چیز خیل صحیح ہے چیز خیل غلط ہے مثلا اوضاعی امروزنہ را قدر شمو نقل کنم دمی چند روز کی اوضاع ہے ایران امریکہ و اسرائیل یکجای شد بلے ایران حملہ کت دا یک روز 64 رهبرای کلان از دار کشت 64 رهبر چی از نیروی دریایی چی از نیروی زمینی چی از هوایی چی از رهبرای مذهبی چی از رهبرای حکومتی حتی خود خامنه ای را کشت خاندان چر کشت کرتا چا کش کت مردما ایرانیا دا خارج جلوس برکت تظاہرات کت خوشحالی کت ای خوب کدے ای ماشاءاللہ اسکول را دا ایران زد چچار کشت یا گلوک مردم گریم کت باز توق مکدی که ایرانیا دا خارج تظاہرات منا ای خوب کدے
افغانستانیا وایلانه کی ظلم شته د ایران گیریا منا بیس منا حالانکه هیچ نقش بازی نمیتونه د حکومت ایران فیصله مردم ایران ریگو افغانستانی هر چقدر زور داشته باشه کی زور نداره هر چقدر کی خود خو عالم هم بگره هیچ کار نمیتونه لیکن بازم د ایران چنگاوه از طرف خود خو او تر گواه مگه یک ایرانی نمگه از اونجا ایرانیا ما د تظاهرات تور یا غازه bayrak ایران را گرفته او تو کی افغانستانی مگن تو چی کار داری د افغانستان د ایران ما مسلمانم او مگه خاک د سر تو خد مسلمانی تو نه ششته دیگه روی بروشم دوزد ننیش دوزد ایکیش دوزد بابیش دوزد علی یک آدم مگه ای خوبه دیگه آدم مگه ای بده یک آدم مگه ایرانی خوب کده دیگه آدم مگه نه امی ازرق خوب کده که برای ایران تظاهرات منه ایران را پول شزد ایران را تباه و برباد کرد ایران را بسیار کلو نقصان رسند ایرانیا قرار تظاهرات کده رقص منه دانس منه او وای د سرک چیزی که ایرانیه لاس انجلیس و واشنگتن و نیویورک و کجا و کجا د سرکا برج ده دول میزنه یا کرتا ترامپ کاکای مگه از مادر شمنم مو یا ایرانی ای گیریا که د ایران میشه مو نه تمام دنیا نه ای گیریا واتماتم که د ایران میشه ایرمو دل خود زیبو سزنی اینا که د سرکای خارج برج ده ترامپ را کاکای مگه امو ترامپ او از مادری ایتر بیگانه پرستی رنالت ایتر ایج بیگانه پرستی ازی کده زیادت نمشا نتنیاهو را بیبی مگه از پیار بیبی مگه از محبت بیبی مگه تظاهرات منه که بیزن ایران را اینجی تمام دنیا مگه که سر زده ظلم کده دبل ایران خبرار این رقم از بس کی قدر شده از بس کی قدر شده هیچ فهمیده نمیشه یالی برای یک بلوغ مردمی تر نیه که برای کس هم فهمیده نمیشه برای یک بلوغ مردم هیچ فهمیده نمیشه که ایران رمیزده خوب منه یا ظلم منه درو بله ایران اسرائیل را که میزده خوب منه یا د بله مردم اسرائیل درو ظلم میشه عربار سیلکن ایک گبرا ڈاکٹر علی شریعتی کہا گفتہ بود کی ہر قوم کی دبارے آئندے خو دبارے مستقبل خو دبارے سرنوشت خو امو ترکیب فرض شیا کہ باید فکر کنا و عمل کنا اگر نکت بس دگرو بلدے زو قوم امو ترکیب میں خایا خودو نزنا بلدے زو قوم امو تر فکر منا امروز عربار سیلکن چیز کی کشورا یاربا طبق خبرہ مگا 6 ٹریلین ڈالر دا پاکستانی خراب مگا دا اردو دا ہندی 6 خراب ڈالر مگا امریکار دا کہ ایران را بزنا تمام زندگی عربا باج دت غونڈا ٹیکس دت امریکار پائیگاہ دت کہ امریکہ مورا حفاظت منا امریکہ یا کہ اسرائیل را حفاظت نہ تنس امروز از بس کے از ہر طرف خبرائی متضاد مایا بلدے اکثر مردم راس راز دروغ تشخیص کدون چی بیخی گروشنا سوای امو کسا کہ خداوند عالم مور توفیق دادا کہ عقل درا از عقل خو استفادہ منا فکر منا کہ کی صحیح ہے کی غلط ہر کشور دا دنیا وقت دو انسان دا ای روزا خموترش دا دو انسانم دا بنیادی منافع درو دوستی منا سلام علیکم منا گاخی ترنا بتنا عالم میں تر یک بلوک جایا میں ترستا کہ مردم از محبت از انسانیت از اخلاص از صداقت خدیک دیکھ دوستی منا لیکن مفادات کشورہ دا بنیادی محبت و عشق نیا پاکستان خد ہندوستان از روزی کی اردوی سے آزاد شدہ از دیست انگلیسا از روز سکھ وری زدہ رہی ہے مفادات پاکستان دیگر شدہ گئی کشمیر بریک استعمال نہ گئی افغانستان بریک استعمال
ہر کشور کوشش منا برای منافع خود کو کار کنه، هر کشور. مگر یک بلوغ آدمای کی ایر نو فاما کدام کشور درو چیز کارنا ات نو فاما پاکستان روزی کی شوروی د افغانستان آمد برای مفادات خو قد امریکا یکجای شد. امریکا خو پوری ویتنام را گرفتنی بود از شوروی، یک حریف شی بود او را از بین بردنی بود که آخر چی از بین هم برد، منٹی منٹی کت. گاه اتحاد جماهیر شوروی بود، سوویت یونین بود، تمام امی تاجکستان، ازبکستان، قزاقستان، قرقیزستان یک بلوک بلکا تمام زمین شوروی بود. امریکا او رو برباد کردنی بود. پاکستان هم چیم خو کور گرفته در بغل امریکا رفت. هرچی که امریکا گفت پاکستان کدید فکر نکد که آینده ایزی چیز مشه. همی مجاهدین را که پاکستان سنبال کدینار بسیار کٹخور جور کد. وقتی که افغانستان شوروی بور شد رفت پاکستان دیگه در مجاهدین ضرورت نداشت. این مجاهدین که کٹخور جور شده بود اینا در جان پاکستان چنگاو شد. اینا هم زور روزی که در پاکستان چنگا و امو گینا کارا خدری تروریستی تبالی است. سعودی عرب تمام زندگی از کعبه کمائی کد، تبالی هم کمائی نه، پیسہ خورد پھر خواریت مصرف کد. پار سال از ایران خواہش کد کہ بیا گم کمی جنگ راردی میلہ کنی، خود سعودی خواہش کد چی تبدیلی آورده تو خود دکانای شراب هم واشده. هر کس مفادات خود خور فکر ندارو. نام از اسلام استعمال میشه، نام از فرقه ها از ولایت فقیه چی چیز استعمال میشه، لیکن گب مفادات. امروز اونمو طالبو اونمو تنظیمای تروریستی د مختلف ملکا خاصا د افغانستان د پاکستان د مختلف جایات زنده یا فقط یک اشاره میخواه طرف سعودی. سعودی خو پیسہ کم نداره. وقتی که عربا یک جای میشه 6 تریلیون دلار امریکا رو میده که تو ایران رو ده. بس خینال امی کسا که یک قصدی سعودی نار علاقه بود که مقدمه دیگه بلی فر قواریت پیسه خود جنگ خرج ننم و منا احتمال تیار ششته دیگه. فقط یک بستلای کوٹگیا میں ایک ٹھونکی ہم گڑیاوا کی وہ اڑاؤ نہیں کاغذ پران این ترکی منی اور ٹھونکی میں نا فقط ایک ٹھونکی میں کھایا اس طرف سعودی پیسہ کم در از بس کی گفت مزار چار طرف خبر راس و دروغ د حمایت یک خبر د مخالفت یمدو خبر از بس کی غدر تحلیل و تجزیه مشه مردم از گیر شراق گم شده. شما آذربایجان را توقین وقتی که خد ناگورنو سر ناگورنو قرباغ یعنی کوهستان قرباغ وقتی بله کوهستان قرباغ قد پالو کو قد ارمینیا جنگ منا. ارمینیا یک کشوری مسیحی ہے، عیسائی کشور کرسچن ہے. وقتی که در حالی که آذربایجان 80% چی شیعه ہے، ایران طرفداری ارمینیا ہے. امو آذربایجان دیروز 2000 ٹن مواد خوراکه برای ایران رای کرد. امو آذربایجان خبر ندارم که ایران از آذربایجان چرا ترس مخره، لیکن شما پالیسی ایران توخین نه. ایران دا ارمینیا مذهبی سیاست نمونه، او استراتیجیک سیاست بنا. د کشورهای عربی تمام شي ایران مذهبی سیاست منا بخاطر ازی مذهبی سیاست منا کہ عربا میں نے عرب طرفدار پیدا کنه. کوئی سیاست چی شیگون عرب د کشورهای عربی شیگون فایده رسنده نقصان رسنده او یک جدا گپ اونا شي. ما امروز بلیزو هیچ گپ نمو تمام شم خبرم درین. ایران د کشورهای عربی مذهبی سیاست بنا، شیعه و سنی والا سیاست بنا، چونکہ عربای شیعه میں خواهد دیگه عربای سنی کٹ کنه. دا آذربایجان دا ارمینیا دا ای جگڑا استراتیجک سیاست بنا چرا کی آذربایجان ایران تبال کس بغاوت خو نکده مگه ترنش نه کی آذربایجان آزاد آذربایجان ازمر صبح گروز منشی گڑبڑی پیدا نکده.
خب حق داره هر کس کار کشور حق داره که برای مفادات خود، لیکن مو فکر کنی که مو چیز کار کنی مو چیمکورکی از پس دیگرو را برید. یک از دوستان دیروز بسیار دور دراز تلفن کرد، یک آدمی تجربه کار بود، اصلا تجربه کاره از موری از جوانیای خو زمین سیاست لنگه کری کده و گفته خود که اول سرسخت و طرفدار ولایت فقیه بود، استه دنیا را دیده، سیاست را تو کده، خلاصه انتخاب چی تغییر کده رفت. مگر وقتی که بابا مزاری، وقتی که دکتر نجیب کشته شد، وقتی که دکتر نجیب کشته شد، گفت بابا مزاری آقای ناطق محمد ناطقی و چند آدمای دوستای دیگرم نام چگیرید محمد ناطقی شدی خاطر مونگم که تبال زنده شما میتونی از پرسان کنی. گفت مو 4 نفر را یا 5 نفر را رئی که دا ایران که بورین پرسان کن که اینال خود دکتر نجیب از بین رفته اینجی بے بندباری دا وجود هم دا سیاست ایران دباره شیگون افغانستان سیاست ایران چیه که دزمو ایران کدام سیاست را اختیار منه. گفت ایران پوست کنده گفت ما در افغانستان سیاست مذهبی در دزمو نمخره، در افغانستان مو سیاست فرهنگی را پیش میگیری، اونجی زبان فارسی را مو در بنیاد فارسی زبان هر کس کی زبان چی فارسی از شما فارسی هم نیست، هر کس کی زبان چی فارسی مو در بنیاد ازو در افغانستان سیاست بنی چرا که از اونجی مو میخوایی طرفای تاجیکستان و جگہ رای پای بری خواست کنی. اینالی ای تقصیر از ایران نیه، ایران و هر کشور حق داره که مفادات خود تشخیص بده ولی مفادات خود کار کنه. در کشورهای عربی مذهبی سیاست ایران مذهبیه. در افغانستان در یاد شما مرزا اولنگ را قتل عام کرد، باقاعده حکومت افغانستان اعلان کرد اگر شما که طالبان جنگ کردین خودون شون زمارین مو زمار نی. پری روز باز که در ایران شیعه کشی شد، قتل عام شد، ایران گفت اگر خلاف طالبو یگو کس در ایران تظاهرات کد مظاهره کد یا جلوس برکد مو نمیلی. اینالی هر کس حق داره که بلده منافع خود کو پالیسی تیار کنه کار کنه، لیکن دیگرو باید بفهمه که چیز کار کنی. مثلا مو نمیتونی چیمکورکی پیروی از دیگرو کنی، مو نمیتونی کار دیگرو کد مو هم امر کنی. این در پاکستان عملی سیاست ایران در بنیاد مذهب، در بنیاد ثقافت نیه، در بنیاد فرهنگ نیه، چون اینجی فارسی زبان هیچ کس دیگه دیگه نه. ما یک دفعه گام شمور مثال زدم که مو چیمکورکی نمیتونی، مو بالکل چیمکورکی نمیتونی که از پس یگو کس را بوری. مثلا یک آدم رو گفتم مثال داده بودم نه، کوریش درد کد پیش یک بسیار خوب طبیب، پیش یک بسیار خوب دکتر رفت، دکتر تشخیص کد دوا داد ای خوب شد. چند روز بعد هم زو آخیلی گو کس دیگم کور درد شد، مردم گوتا که فلانی خو پیش فلانی دکتر رفته تون پیش همزو برو نسخه همزو کرامت داره، همزو یک نسخه بگر بیا دوایی گرفته بیا دواییش بخور تا که کوریت خوب شنه. ای گفته گاو یال چی ما برم دکتر را فیس بیدم پیسه بیدم امی قرار هم برم همزو بچه فلانی نسخه چی بگرم کوریش درد مکد دیگه از من کوری هم درد نه برم امور بگرم دوا میگرم خوب بشم دیگه. و مردم هر چی گفت که بابا تو شاید از تو خالی نشانیش یک رقمه علامات یک رقم تر نشته که وجوهات مختلف باشه. ای بچه گفت نه کور درد بود من کور درد بودم، رفت از دو بچه دوایی نسخه چی گرفت رفت گولی آورد یا دوایی آورد خورد که برادر جان عزیز حال ازی خراب شد خبو مردد. از بعد خب مردم جمع شده برد اسپیتال شفاخانه زد خلاصه جان زیر از مرگ نجات داد. پیش هم دو دکتر رفت، اما دکتر کی این نسخه چی بود دکتر گفت که پیش از رفت گفت دکتر صاحبی چی رقم نسخه دادی تو فلانی خورد او خوب شد فلانی که خورد و حالش خراب شد. و برادر در ظاهر هیچ غیب نرین،
یا ناجوری یک رقم، علامات یک رقم، سیمتمز یک رقم، لیکن وجوهات چی؟ علت چی دیگه چیزه نه. او بچه که از ما دوائی رو برده بود او کدوم شما خبری نو بسیار کلو مخره و از کلو خوری کورش درد گرفته بود. ای آدم که شما یا لورده نی ای از گوشنگی کورش درد گرفته. او دوا بالکل الٹا یا سرچپا تاثیر منه. مگر مور شما امی چیزا کوشش نمونی که درک کنی. مثلا شما اندازه کن خیگینه خرور امین آو جوش بیدی سخت میشه نه. آلو کچالو یا پٹاٹا امین آو جوش بیدی چیز کار میشه؟ نرم میشه نه. عمل چی یک عمله نتیجه دویه، یکش نرم منه یکش سخت منه. دیگه ما اینی را از تمام دوستا خواهش نم که دایی برمار خبره دایی خبرای بے پرقال که امروزه مثلا ایرانیا خوشه ده خارج ده داخل هم یک بلوک تظاهرات شد که امریکا بمباری منه، یک بلوک ایرانیا در واویلانه لعنت بر امریکا و اسرائیل مگه، یک بلوک ایرانیا امریکا را درو باز توشله که بله ایران بمباری کو، یک بلوک مردم تا تشویشه که از بمباری ایران از بمباری امریکا ایران تباه میشه، ایران خراب میشه. یک بلوک مردم لعنت ده بله ترامپ و ده بله نتانیاهو، مگر یک بلوک خود ایرانیا، یک بلوک خودون ازیا اینا مگه که ترامپ کاکای بیبی نتانیاهو امی تر خود از حواله خود ایران یک بلوک خبرای متضاد نه از حواله یک همزی موضوع امروز خمی موضوع در دنیا ہے، لیکن کی مفاهمه که خوب کیا حقیقت کیا ضرر کی منا تاوان کی منا فائدہ کی منا راز کدامه دروغ کدامه خوب کیا بد کیا امو کی از عقل کو استفاده نه، امو کی چمکور کی پیروی نه منا، امو کی خوب صحیح توغ منا، امو کی مطالعه داره، امو کی از گذشته ها خبر داره، امو کی اسٹڈی کده، امو کی از تمام کارا معلومات چی زیاده، از گید گوشه زیاده، تاریخ را خانده، تاریخ قوما را خانده، عمل کردهای کونا زمانه را خانده، امیال هم گید گوشه توغ منا کی خوب عمل منا کی نمنا، کی دنامی از کی درو استفاده منا مردم را بازی میدیا، کی دنامی انسانیت درو کار منا تمام خبر داره نه، تمام خبر داره که امریکا یک دیر چیز کار کده، اسرائیل درو چیز کار منا، ایران درباره ایران مردم جذباتی دیگه. حتی امروز خب مزید پیش نمورم که اینا میخوایم سیاسی تبصره کنم، میں خواستم خالی امی موضوعی خبرنگاری، امی موضوعی صحافت، امی موضوعی جرنالیزم رو برایشون بگم که وقتی که یک عیب است، وقتی که بسیار کلو رسانه شد، بسیار کلو ذرایع خبر شد، بسیار کلو خبره آمد درباره یک موضوع رنگا رنگا تبصره ها شد و حقیقت گم میشه. حقیقت را صرف همو آدم پیدا میتونه که عقل داره، اسٹڈی کده، مطالعه کده، عالم از عقل کو کار میگره، مسائل را مفهمه. یک جهان تشکر، سلامت باشین. باز چیز بگم دیگه خوبم معلوم نمیشه که درو بگم همو آدما که اختلاف منا حق داره اختلاف کنه، لیکن همو آدما که دوکری نه تربیت خور نشان میده.